به مسابقه شب شام از کانال تیموشو خیلی خوش اومدید. اینجا یک فرصت تازه است برای گفتگو، برای تعامل مثبت و برای یک تجربه متفاوت. ببین دانیال، ما معمولا برای شناختن یه نفر فکر میکنیم که حتما باید ظاهرشو ببینیم. دقیقاً. اما اگه حرفاش، طرز فکرش مهمتر باشه چی؟ اگه بدون هیچ قضاوتی فقط بخوایم با کلمات بشناسیمش چی؟ پس امشب 10 نفر مقابل هم قرار میگیرن تا همگوریاشونو بر اساس معیار روابط اجتماعی سالم انتخاب کنن. اما فقط 4 گروه به مرحله بعدی میرن. یعنی 2 نفر از عزیزانمون حذف میشن ولی در ادامه برنامه کنارمون هستن. شب شام فقط یک آزمایش اجتماعی ساده نیست، یه تجربه است، یه تجربه از شناخت، تصمیم گیری و تعامل مثبت. پس اگه آماده ایم بیایم بریم ببینیم چقدر میشه آدما رو فقط با حرفاشون شناخت. بریم. ده شرکت کننده، 5 آقا و 5 خانم برای اولین بار در یک همنشینی ناشناس با هم گفتگو میکنند. موضوعاتی در سطح تعاملات اجتماعی. هر نفر به دیگری امتیاز میده و در پایان فقط کسانی که بیشترین امتیاز رو گرفتن تیم تشکیل میدن. اما مراقب باشید، 2 نفر که کمترین امتیاز رو بگیرن حذف میشن. در مرحله دوم گروه‌ها باید یک معمای پیچیده رو حل کنند و در نهایت در شب شام همه برمیگردن تا راز معما رو فاش کنن و فقط یک تیم برنده 10 میلیون تومان خواهد بود. سلام دوستان، خیلی خوش اومدید. این برنامه ما صرفاً یک همنشینی نیست، یک چالش و یک مسابقه است. پس در انتخاب تک تک مکالمه هاتون و اون دوستی که قرار همگوریتون بشه خیلی دقت کنید، با هوش و ذکاوت انتخاب کنید، چون اینجا ما معیارمون ظاهر نیست. اینجا خبری از قضاوت‌های ظاهری نیست، یعنی شما اصلا از رو ظاهر همگوریتون رو انتخاب نمی‌کنید، بلکه از رو رفتارش، شخصیتش و حرفاشه که انتخابش می‌کنید. بعد از این مرحله کلاً ما 4 گروه بالا میره از این مرحله اولمون، یعنی 1 نفر آقا و 1 نفر خانوم حذف میشه در روز اول. پس سعی کنید کسایی باشید که وارد مرحله بعد میشید، چون کلی چالش و برنامه داریم توی مرحله بعد که واقعا دوست ندارید از دستشون بدید. کلا ما نمیخوایم فقط یه دونه برنامه باشه یا یک مسابقه، میخوایم یک تجربه جدید واسهتون باشه، چون تک تک شما قبول دارید که یک سری خرده فرهنگ‌های اشتباه در روابط اتفاق افتاده که ما سعی داریم تا اونجایی که میتونیم اینا رو حل کنیم. یعنی ما انتظارمون جدا از بحث مسابقه اینه که یک سری فرهنگ سازی‌های مفیدی هم انجام بشه و دوست داریم که شما هم شریک باشید توی این امر و ببینیم که چه جوری میشه. فقط یه سورپرایز داریم واسه شما. نگم؟ خب پس حواستون رو جمع کنید، خوب فکر کنید، عجولانه تصمیم نگیرید، بریم ببینیم چی میشه. بریم فول با رفاقت جدا سروش از الان داره شروع میکنه. از الان داره چالشی میشه. خوبه گفتم ما چالشیش نکنید. سلام، حال شما خوب هستی؟ من عالیم، شما چطوری؟ یه چند تا سوال داشتم. اسم ما بپرس. حالا اول سوالا رو میپرسم. چقدر سوال داری بپرس. سلام علیکم، احوال شما؟ ممنون، متشکرم. من سروشم، 28 سالمه و اینکه راجع به شغلم بهتون بگم، من کار بازرگانی انجام میدم، در کنارش کار یوتیوب و حالا فضای مجازی خورده تفریحاتی انجام میدم. بله. قدتون چنده؟ جا؟ قدتون چنده؟ 182 3. منم آتیم، 28 به اضافه 2 هم. شغلم هم حسابداری. اسمتون رو بدونم؟ سارا هستم. امیر اردلان هستم. خوشبختم. همچنین. چند سالتونه؟ چالش 30 سالگی رو تازه رد کردم. اوه، به سلامتی شه. مرسی. شما چند سالتونه؟ 27. چند بپرسم اصالتا کجایین؟ اصالتا کرمانی هستم. شما چطور؟ تهران.
خیلی دوست داشتم یه اصالت داشتیم ولی متاسفانه دست دیگه خودم تهران بود. هم اصالت حساب میشه. چه خبرها؟ میگذرونیم شکر. میتونم اسمتون رو بپرسم؟ بله. من جان؟ عاطفم. خیلی هم عالی، خوشبختم. بنده میاد هستم. منم خوشبختم. سنتون رو لطف میکنید بگین؟ من 29 سالمه. خیلی هم عالی، خیلی هم شما عالی. چند سالتونه؟ 26. میشه من یه سوال بپرسم؟ این اختلاف سنی اذیتتون نمیکنه؟ در واقع شما صحبت کنید، بفرمایید. نه، چون ما یه همگروهی هستیم. 100%. واسه بهتر شدن و ادامه این مسابقه تفکراته که میتونه کمک کنه، نه سن. معلومه میخواید ببرید میخواید 100%. ببرید سنگینا. میخوایم سنگین. میاد یه رینگ تو ماشینش داره، هر موقع نیاز پیدا کنین رینگ شکسته رو نگم می‌ذاره. برات. خیلی هم عالی. شما شغلتون رو لطف میکنید بفرمایید. من بلاگرم. اوه چه عالی، موفق باشید ان مرسی، پر متشکرم. ویو باشید. برنامه‌تون تا اینجایی که پیش رفته این مدلیه که به نظر من خیلی متفاوت‌تر از برنامه‌های دیگه بوده. اینکه به هر قیمتی حاضر نشدید که یه برنامه‌ای بسازید که بخواد وایرال حالا آنچنانی بشه به خاطر حاشیه‌ای زیاد. برنامه بی حاشیه‌ایه به نظرم و اینکه بیشتر میتونیم با اخلاقیات همدیگه حالا تو سن‌های مختلف آشنا بشیم. به نظر شما شبکه‌های اجتماعی، چیزی که هر روز داریم باشون سر و کله میزنیم و همه داریم ازش استفاده میکنیم، چقدر ضرر زده به روابط امروزی و چقدر مفید بوده؟ اصلا مفید بوده یا فقط ضرر بوده؟ نظر شما چیه؟ به نظر من هر آدم بالغ بیشتر برای بچه ها مثلا ضرر داشته، نه برای سن من و ایشون. هر آدم بالغی خودش میدونه و اینکه اینا نباید روش تاثیر بذاره. به نظر من بستگی داره که چجوری بخوای برداشتش کنی. میتونی برداشت خوبی داشته باشی از یه سری از چیزایی که میبینی، میتونی برداشت بد داشته باشی. بستگی داره که خودت چه دیدگاهی داری. ولی خب چیزی که الان داریم ما میبینیم این مدلیه که به جاهای خوبی نمیره، یعنی برداشت خوبی نیست. یعنی یه سری شعافای خیلی الکیه که وقتی داخل داستانش میری اصلا خیلی واقعیت نداره و این باعث شده که اون واقعیام خیلی دیده نشه. موافقم بود. دنیای مجازی یا همون سوشیال مدیا بستگی به ذات طرف داره. یعنی حتی اگه اونم نباشه، اون کسی که بخواد به سمت حالا اون افکار منفی یا اون جهتی که نباید بره میره. کسی هم که حالا بخواد به این سمت سوق پیدا کنه پیدا میکنه. ببین بستگی به نظرم بستگی به طرز استفاده آدم ها داره و اینکه چجوری نگاه بکنم به حالا هر چیزی. ولی اینکه کلا شبکه‌های مجازی یا هر رسانه‌ای میتونه دیدگاه منفی داشته باشه، یعنی تاثیر منفیش بیشتر از مثبتش باشه، مسلما بیشتر، به خاطر اینکه بیشتر آدم‌ها صرفا واسه سرگرمی شبکه مجازی رو دنبال میکنن. واسه همین حالا ویو خوردن چیزایی که به حالت سرگرمی باشه بیشتر بازده منفی داره که بیشتر مثلا دیده بشن، بیشتر توی زمین ناخودآگاه ها بمونن. ولی خب میشه استفاده درست هم کرد، ولی خب خیلی سخته. انتخاب کردید؟ بله. خب 1 2 3. به نظرتون منصفانه رأی دادید؟ فکر میکنم امتیازی که دادم به خانم عاطفه یه مقدار فکر میکنم کم لطفی کردم. پس منصفانه نبود. آره. قصد و غرض داشت. نه اشتباه کردم تو امتیاز دادنم. عجله کرد. یعنی تو اون لحظه اومدم برگردم ولی خب دیگه دیر شده بود دیگه، امتیازو داده بودم. یعنی اگه میتونستی تغییر بدی امتیاز بیشتری میدادی. 100%. لول اجتماعی و مالی چقدر توی یک رابطه تاثیر داره؟ اصلا میشه یه دوتا آدم با یک لول مالی و اجتماعی خیلی متفاوت با هم یک رابطه سالم داشته باشن؟ آره، از نظر من اختلاف طبقاتی هر چقدرم زیاد باشه میتونن آدما نقطه‌های اشتراکی زیادی با هم داشته باشن، نظراشون خیلی به هم نزدیک باشه. حالا اختلاف طبقاتیشون بالاه ولی خیلی میتونن هم نظر به هم باشن. ولی نمیتونن موفق بشن. چرا؟ میتونن به هم دیگه کمک کنن. موافق نیستی تو ملیکا؟
من نه. به اصلاً؟ نظرم هر آدمی نباید با هم سطح خودش باشه. شما اگر یه دوستی داشته باشی که زبان انگلیسیش خیلی قوی باشه و شما ضعیف باشی، به نظرت میتونه به تو کمک کنه که تو هم مثل اون زبانت قوی بشه؟ میتونه بهم کمک کنه. خب اینم یه سطحی از تفاوت آدم هست. خب من ترجیح میدم خودم رو به اون درجه برسونم که منم اندازه اون بلد باشم. خب باشه، حالا اون تونسته جلوتر از تو باشه به خاطر یه سری از شرایطی که داشته تو زندگی. پس چه ایرادی داره که با یه کسی که حالا تو جامعه، تو محیط کار، توی خانواده، حالا هر شخصیتی رفت آمدی بکنی که از تو سطحش بالاتر باشه؟ بهت کمک میکنه. اگه واقع بین باشیم نه، این اختلاف میتونه تا یه جایی تاثیرگذار باشه. به نظر من تاثیر داره هر چیزی کلاً برای انتخاب یه آدم، چه به عنوان دوست که مثلا چه میدونم هم جنس خودت باشه چه نباشه، چه هر روابط دیگه. خیلی چیز آیتم ما مهمه و اینکه ما کلا مطلقاً بگیم یه آیتمی مهم نیست، واقعاً به نظرم یا اشتباه میکنیم یا داریم الکی میگیم، چون تاثیر داره. اون خانواده‌ای که مثلا طرف بزرگ شده، اون سطح اجتماعی که بزرگ شده، دیدگاهاش متفاوته، انتظاراتی که داره متفاوته، همه اینا تو شخصیت طرف که رشد بکنه تاثیر گذاره. پس نمیتونیم بگیم که مطلقاً تاثیر نداره. مسئله به نظر من خیلی مسئله مهمیه، ولی اینکه تو بخوای صرفا انتخاب تو بذاری بر اساس این موضوع، به نظرم که نه. ببین حتی تو دوست انتخاب، من که پسرم بخوام دوست پسر انتخاب بکنم، خب صرفا حتی خانواده اون پسر رفتارش و هر چیزش تاثیر داره تو دوستی ما، حالا چه برسه به دیگه موضوعات دیگه. ولی اینکه تو حالا ببین یه موقع است تو میبینی یه خیلی اختلاف داره، ولی موضوعات دیگه خب اصلا اختلافا رو نشون نمیده. رفتار طرفت، عقل طرفت، بلوغ فکری که طرفت توی اون حالا رابطه اجتماعی هر چیزی که هستش داشته باشه و اصلا به چشمت نمیاد دیگه این موضوعات. بالاخره اون مچ بودن رفتاری میتونه خیلی چیزا رو پوشش بده. حالا هر اختلافی که تو هر موضوعی میتونه داشته باشه، چه سطح اجتماعی، چه سطح تحصیلات، هر چیزی که حالا به نظر مهمه برای طرفت. در کل همین که ایده‌تون احساس کنم یه ایده جدیده، کلا یه لول بالاتر از ویدیو دیگه اصلا مشابهش، ولی تنها نقطه مثبتی که الان دیدم اینه که پسرامون خیلی خفن و باحالن، خیلی بچه‌مون باحالن. به نظر احسن. به نظر خودتون تیم خوبی میشید؟ به نظرم بله. اگه مثل حرفاش باشه که آره. جنگیه. میتونه ثبت کنید. اصلا فهم این جنگیه، خود رقابتیه. سوش امتیاز. امتیاز بده. انتخاب کنید، من شمارش من آدم مهربونم، کم ندیا. رایزنی داره میکنه. آره. دنبال هم تیمی خوب میگرده. منم خیلی مهربونم. این الان 20 دلار جنگیه کم. نه به خدا منم مهربونم. همیشه چوبه این مهربونی بریم. یه اسم کنم یه نمره توش نیست. اون صفر خدا چی صفر میساد اینجا. من دارم میبینم فقط صفر نداره. چه با تمرکز داره انتخاب میکنی سارا؟ من آره. انگار مثلا پوله. این دنبال صفر میدونه. چرا درگیره؟ آره نه بده کرد. یک. همچین مهربونم نیست. اگه مهربون بودی اما اول دنبال عدد سه رقمی پیدا کنی. دنبال عدد سه رقمی بودم. ما هم نمیدونیم. همون صده. 1 2 3. به نظرتون منصفانه رای دادید؟ ایشالله. ببین اون صفر داده. خب این که گفتی مطمئنی؟ فهمیدم عوض کنم. دیگه گدادی دیگه، دست به موره حرکته. ایشالله شادیام جبران کنی با نمره‌ای که بهت دادم. انشالله با بردمون جشن میگیری. ایشالله. همش مال منه. آقا میشه عوض کنم؟ من این سوالو تقریبا پرسیدم از همه، ولی خب از شما دوستان بپرسم. شما دوست دارید که با جنگ و دعوا ببریم یا با خوشی و خنده ببازیم؟ بستگی داره اون چیزی که دارم سرش حالا مبارزه میکنم چی باشه، که به جنگ و دعوا باشه یا با یعنی خیلی مسابقه بردنش برات مهمه یا فقط این سرگرمی و خوشگذرونی؟ آره همینجا دیگه. آره دیگه اکثر چیزا نه، بردن واسم مهم هست ولی بستگی داره چی باشه. الان مثلا توی مسابقه سر من با من هم تیم میشی ببازی خیلی ناراحت میشم من؟ نه واقعا؟ آره. خیلی ممنون. سلام. نظرت چی بود راجع به صحبتایی که کردی با بچه‌ها، امتیازایی که دادی؟ امتیازایی که دادم به نظرم اوکی بود، خوب بود. نظرت منصفانه بود؟ یکم امیر اردلان شاید یه کوچولو بیشتر میدادم به خاطر اینکه صداقت داشت و
اون چیزی که واقعا هست و گفت یه کوچولو بیشتر باید بهش امتیاز میدادم. توی صحبتت با سروش گفتی که بردن واسم خیلی مهمه، ولی بستگی داره چی باشه. آره دیگه، خب چون سوال کلی بود گفتن که بردن، راجع به بردن بود. خب به هر حال گفت دوست داری با جنگ و دعوا ببری یا با خوبی و خوشی ببازی؟ بستگی داره چی باشه. اگه این مثلا مسئله یه چیزی باشه که برام مهم باشه، بردنش خیلی مهم باشه، هر جور شده باید ببرم. ولی اگه مسئله باشه که نه زیاد برام مهم نباشه، ترجیح میدم با خوشی. کلا آدم صلح طلبیم، آروم، ولی برد واسه مهمه. بله. یه اسفندی همیشه برنده است. بله. مرسی. چقدر توی روابط، توی زندگی شخصی، توی یا حتی حوزه کاریتون مقایسه میکنید خودتون رو با بقیه؟ من قبلا خیلی میکردم ولی الان دیگه اصلا نمیکنم. اصلا نمیکنی؟ با کسی که در جایگاه خودم باشه شاید مقایسه کنم، ولی با بالاتر یا خیلی پایینتر این کارو نمیکنم. میگم ضرر میرسونه بهت این مقایسه؟ 100% اگه نمیرسون که هیچ وقت به این نتیجه نمیرسیدم. با اون ضرره به این نتیجه رسیدم که واقعا این کار اشتباهه. تو چی عاطفه؟ چقدر مقایسه میکنی؟ من خب خیلی مقایسه میکردم، نه خیلی که بگم کل زندگیم اینطوری بوده، ولی خب با دوستایی بالاتر از خودم میگشتم و هر بار که اونا رو میدیدم یه جورایی فالو میشدم برای پیشرفت و به هم آسیبی نزده، یعنی بیشتر باعث پیشرفتم شده. به من اعتقاد دارم هممون میتونیم تغییر کنیم تو رابطه. یعنی چی؟ یعنی اگر یک شخصی و خودمون بهتر ببینیم، اگر بتونیم پیشرفت کنیم، ارتقا بدیم، چه لحاظ کاری، چه موقعیت اجتماعی، چه ظاهری، خب چه ایرادی داره؟ ارتقای شغلی بدی، ارتقای کاری بدی، پیشرفت تو زندگی بیشتر بشه. وقتی یه فرد موفق رو میبینم خب دوست دارم که مقایسه بشم، چه خودم چه طرفم کنارم تو رابطه، هر شخصیتی که داره دوست دارم که بهتر دیده بشیم. آره مقایسه زیاد میکنم، چه لحاظ ظاهری چه موقعیتی. حالا که با دخترمون صحبت کردید بدون اینکه ببینیدشون، نظرتون چی بود اصلا؟ خوب بود بدون اینکه ظاهر رو ببینید، با حرفا با رفتارا؟ خیلی سخت بود. سخت. آره. آخه امتیازایی که دارید بالا بود. چرا؟ معلومه امتیازهای پایینی بهم دادن که اون بالا بوده. نه معلوم نیست، ولی امتیازهای شما بالا بود. به نظرم از مهربونیه، از بی‌حوصلگیه، از چیه؟ تایم نداشتیم اونقدر بخوام فکر کنم راجع به امتیازم. ترجیح دادم تو رده بالا به همه امتیاز بدم. یعنی از مهربونی نه؟ شاید نه. کسی بود که بیشتر از همه احساس کنی که میتونی بهش اعتماد کنی برای اینکه با هم پیش برید، معماها، چالش‌ها بتونید حل کنید؟ یه نفر. کی؟ اسمش آتی بود. آتی. حامد لیست تو در بیار. لیستم تموم شد. از خودت بگو. آره. با این مخارج امروز حالا بسته به شغلی که دارید پس اندازم دارین؟ خیر. حامد کی پس انداز داره الان تو این گرونی؟ واقعا تو خوب در میاری؟ آره. از اون مستقلی که اولش گفت آره دیگه. مستقل قشنگ مشخص بود. نظر اطرافیان و دوستانتون توی رابطتون براتون مهمه؟ چرا دروغ بگم؟ آره. یعنی تاثیر میذاره؟ معلومه که تاثیر میذاره. هر آدمی بگه تاثیر نمیذاره دروغ گفته. پس انتخاب خودت چی؟ شما انتخاب کردی، حالا هر کسی میتونه نظری بده. میتونه اون نظر درست باشه. خودت تصمیم گیرنده. یعنی تو تصمیم اشتباه گرفتی؟ شاید. یعنی نظر دیگران براتون مهمتر نظر خودتون؟ نه مهمتر نیست، ولی میتونه تاثیر بذاره. در آخر این خودتی که انتخاب میکنی. تاثیر چند درصدی؟ خب هر نظر هر شخصی تو زندگی یه تأثیری داره. خانواده یه تأثیری داره، دوست نزدیک یه تأثیری داره، سوپرمارکت سر کوچه یه تأثیری داره. درصدشون فرق داره، نمیتونیم بگیم که. واسه شما تأثیر نداره مال خانم؟ من اگه انتخاب درست انجام بدم و نظر خودم درست باشه اون آدم، تاثیر خیلی کمی روم دارم. ولی داره. خیلی کم. همون شد دیگه، دوتاتون یه چیزو میگید. نه ایشون بیشتر. نه. تاثیر بیشتر. تو میگی بیشتر تاثیر داره؟ تأثیر بیشتری داره. ناخواسته درصد ببندید. ببین ناخواسته شاید حتی خودت متوجه این موضوع نشی که تأثیرش زیاده برات یا نه، ولی هرچی که پیش میری میبینی اون حرفا، اون نظرها، اون جمله هایی که اطرافیان بهت گفتن داره تو رفتارت با اون آدم تأثیر میذاره. چرا امروز اینو پوشیدی؟ چرا امروز این رفتار رو کردی؟ شاید تو حتی ندیدی یا نفهمیدی اون موضوع رو، ولی با گفتن یکی از اطرافیانت
اون موضوع برات پررنگ میشه و خب ناخواسته تاثیر میذاره، حالا چه خوبش چه بدش. به نظرم برنامه خوبی بود، جالب بود، تجربه خوبی بود دیگه. راجع به حالا رویکردهای فرهنگی اجتماعی چیز جدیدی یاد گرفتم. دوست دارین که شما یه همتیمی خوشتیپ و خوشگل و خنگ داشته باشی یا یه همتیمی زرنگ و بدتیپ و معمولی؟ فرقی نداره، هرچی خدا خواست. حالا یکشو انتخاب کن، حالا خدا بعدا میذارن تو اولویت. دومی رو انتخاب میکنم. دومی چی بود؟ خودت پرسیدی. خنگه بود داره؟ نه. باهوشه ولی بدتیپه. آره. خدا شکر انتخاب کرد. البته که جفتشون قابل احترامن برای من. ماشاءالله به این شور. و برای من مهم نیست که حالا مثلا میخواد هر کدومشون باشه، یا میبریم یا میبازیم دیگه. بچه‌ها یه سوال من دارم، حالا که دارید فکر میکنید چقدر آدم سنتی هستید؟ شاید 20%، چون نمیشه وقتی که جامعه داره رو به جلو پیش میره ما روی همون نظریه بخوایم بمونیم و این باعث پس رفتمون میشه. اگه خودت آپدیت نکنی پله‌ها رو دونه دونه برمی‌گردی، مخصوصا تو کاری که تو میکنی. مخصوصا تو کاری که من حالا کاری به نسل ندارم، ولی از هر به نظرم حالا شما گفتین از هر نسلی ما میتونیم چه کوچیک‌تر خودمون باشه چه بزرگتر خودمون یه سری چیزا یاد بگیریم، ولی اینکه مطلقاً تو هر شعار من کلا اینه تعادل تو همه چیز رعایت بکنی و اینکه کلا زندگی یعنی که بالانس تو نگه داریم. اینکه بگم افکار قدیمی یا افکار جدید، من یه چیز میانم، هر چیزی که به کارم بیاد و بدونم که مناسبمه اونو استفاده میکنم، اونو یعنی قبول دارم. ببین من تا چند سال پیش اصلا مخالف بودم، میگفتم نه اصلا نسل قدیم مثلا کلا یه چیز دیگه است، ولی الان هرچی بزرگتر میشم میبینم هر چیز قدیمیش خیلی داره قشنگتر میشه. آره اصلا خیلی درست داشت میگه، مثلا مامانم یه سری چیزا داشت میگفت و تازه دارم میرسم به چیزایی که داشت میگفت. مثلا میگفت این کارو نکن اون کارو نکن، بابام مثلا میگفت این کار اضافه کاری نکن و اون موقع حس میکردم که چون خودش نکرده نبوده تو اون دوران درکی نداره، ولی الان واقعا میرسم بهش که نمیگم کاملا نه صد، ولی شاید بگم واقعا نصف بیشتر حرفاشو الان تازه دارم میرسم که چرا اون موقع میگفت نکن این کارو و به نظرم که حداقل نصف بیشترش تاثیر هنوزم پایبند اون موضوع من هستم. سنتی که نمیشه گفت، چون به هر حال الان شرایط جامعه یه جوری هست که باید بریم جلوتر به سمت آپدیت شدن و بروز شدن باشیم، ولی خب به هر حال سنتایی که در گذشته بوده به شدت قابل احترامن و به نظر من خیلی از سنت‌های قدیمی قشنگتر و بهتر از سنت‌های در حال حاضر هستن. من اینو سنتی‌ها رو خیلی بیشتر قبول دارم، ها از لحاظ ازدواج، کار، هدف، همه چی خیلی منطقی‌تر و بدون شیله و پیله بوده در واقع. سریع تصمیم گرفتی میاد. میشه بین دو راهی میمونم. نه بذار وسط همون وسط درگیر وسط یاره. قشنگ نمیشن کنار هم؟ چرا؟ من موافقم. 1 2 3 منصفانه نمره دادید به هم؟ بله. خب شما توی یکی از صحبتاتون با بچه‌ها با آتی خانوم گفتید که آدم منعطفی هستید، همتیمی خوبی میشید. بله. یعنی اصلا براتون مهم نیست که اگه همتیمیتون نسبت به رأی شما رأی متضادی داشته باشه، مخالفت کنه باهاتون، شما کوتاه میایید؟ اینجا یه مسابقه است، فقط هدف اونه که ببریم دیگه. مهم نیست که چه نظری داشته باشیم در مقابلش، در برابر شخصیت همدیگه. نه منظورم اینه مچ که بشیم با همدیگه مسابقه رو ببریم. یعنی کوتاه میاد فقط واسه اینکه پیش بره، درسته؟ بله واسه اینکه پیش بره. و اینکه شما آدم سنتی هستید چون به سنت ها گفتید احترام میذارید. توی صحبت هم گفتم سنتی بودن رو دوست دارم، رسم و رسوماتشون در مورد کار، زندگی، ازدواج کلا بدون شیل و پیلن خیلی ساده است، یه رنگ و لعاب خوبی داره، دوست دارم. پس این ربطی نداره به اینکه ظاهر شما مدرنه، تفکراتتون مدرنه، تو برنامه مدرن امروزی شرکت کردید. نه کلا گفتم رسم و رسومات سنتی رو دوست دارم. چقدر توی رابطه ساپورتیوی، چقدر حمایت میکنید؟ تا جایی که به خودم آسیب نرسه این کار رو انجام میدم. و من حتی اگه به خودم آسیب برسه
صدمو میذارم. یکم خودخواهی پس عاطفه. من خودخواه نیستم. خب بعضی از شرایط هست که مثلا نمیشه، ولی خب آدم اگه کسی رو دوست داشته باشه قطعا همونطور. نه دیگه، شما الان گفتید تا جایی که به نفعتون باشه. خب بحث دوست داشتن که وسط باشه اون داستانش فرق میکنه. به نظرت هوشت چقدره از نظر خودت؟ هوشم چقدره اینو باید اطرافیان بگن، ولی خب گیراییم بالاه تو کار و همه چی. به نظر هم‌تیمیای خوبی میشید؟ من با کسای دیگه که صحبت کردم مثل ایشون نبودن. ایشون ماشاءالله پرحرف، سرزبون داره، فعال و اکتیو هم هست ماشاءالله. مشخص است. میبری جایزه رو؟ جایزه ما که اومدم ببرم. نه با ایشون میبری؟ ایشون سرزبون داره، میتونم با ایشون مچ بشم. حالا بقیه رو هیچ همچین نظری ندادم، ولی ایشون سرزبون داره. تو نمیخوای این پول رو ول کنی ها؟ دیگه اون گفتم حتما باید ما پول رو اومدیم بدیم. از این مسیر لذت ببریم که به اون پوله برسیم. کارش نمیشه که مسابقه هست دیگه. نظرت راجع به گفتن موضوعاتی که تو گذشته هر آدمی پیش اومده که میتونه تو آیندهش تأثیر بذاره تو رابطهش با افراد، حالا خانواده میخواد باشه، شریک زندگیش باشه، گفتنش بهتر یا نگفتنش؟ اگر که میتونه توی آینده تاثیر بذاره 100% گفتنش بهتره. حتی اگه تأثیر منفی بذاره؟ حتی اگه تاثیر منفی بذاره. شفافیت به نظرم خیلی برای من مهمه و درست‌ترین راه هم همینه و خیلی چیزا هم به دست میاری وقتی که شفاف و صادق صحبت کنی و طرف مقابلت هم همین شکلی باشه، چه خانواده باشه چه دوست باشه. خب هم گروهی عزیز، اگه قرار باشه شما مثلا یه مدتی و 1 هفته 2 هفته به یه جایی بری ناشناخته دور، 3 تا وسیله که با خود ببری چی برمیداری؟ من مامانمو میبرم، گوشیمو میبرم با یه تیرکمون دیگه. جان؟ با یه تیرکمون. وابستگی دارین به تیرکمون؟ نه دیگه اونجا بالاخره یه چیزی بکشم بخورم، نمیشه که. تیراتون به هدف بخوره ایشالله. میخوره. من موفق باشید. هر چی میزنم به هدف میخوره. شما چی؟ من چی؟ همین سوال خودم جواب بدم؟ بله. من ترجیح میدم موبایلم با خودم ببرم بله. و اینکه 2 نفر از افرادی که حال دلم کنارشون خوبه، کنارشون خود واقعیمم، کنارشون لازم نیست فیلم بازی کنم. پدر و مادرم. هیجانی شدید. آخه کلا هر وقت بحث پدر یا مادر پیش میاد میاد پشت صحنه که بچه‌ها هیجانی شدن. در پایان این قسمت مجموع امتیاز شرکت کنندگان محاسبه و 8 نفر که بیشترین امتیاز رو گرفته بودند همگروهی شدند و 2 نفر با کمترین امتیاز حذف شدند. سلام، باز دانچینه. امیدوارم که حالتان خاص بود. همزوانیل عزیزمه برنامه کلا که بری پخش تو خیلی فرق داره و به تمام برنامه‌ای که در فضای مجازی دینه کلا ماهیت برنامه خیلی متفاوته. امیدوارم که خوش دانه برنامه به و حمایت خوبی بکنید. نوکر دانم. آنچه در قسمت بعد خواهید دید. حدس نزدی اصلا. حدس می‌زدی. آره حداقل من حدس اشتباه زدم. من آتی. نمره 40 دروغ گفتم. فکر می‌کردی اون موقعی که با هم صحبت می‌کردی نظر ظاهری همین شکلی باشی یا بگین متفاوته؟ ظاهری که اصلا و اینکه اصلا فکر نمی‌کردم بازیشون همطوری باشه. میگه یه گنجینه که رابطه رو حفظ میکنه. هوای تو زندگی دیگه. میاد بخواد ببره باش بساز. از کجا میدونی اشتباهه؟ چرا چیزی که تاکید شده، عوامل روش هوا روش تاکید کرده. آره هوا چقدر هوا سرده، رو هوا چقدر هوا رو گرمه. میتونی ببینی. الان هوا خیلی سرده. هوا رو میتونی ببینی؟ بعد آخرش زرنگا میگن که جواب توی همین برگه دوستی لازم نیست. همین دوستی آها متوسلی. من کاری نمیتونم کنم. خدا به خود حواست باشه این رابطه بمونه.